تفسیر این آیت که و ان الدار الاخره لهی الحیوان لو کانوا یعلمون که در و دیوار و عرصه آن عالم و آب و کوزه و میوه و درخت همه زنده اند و سخنگوی و سخنشنو و جهت آن فرمود مصطفی علیه السلام کی از دنیا جیفه و طلابها کلاب و اگر آخرت را حیات نبودی آخرت هم جیفه بودی جیفه را برای مردگیش جیفه گویند نه برای بوی زشت و فرخجی آن جهان چون ذره ذره زنده اند نکته دانند و سخن گوینده اند در جهان مردشان آرام نیست کین علف جز لایق انعام نیست هر کرا گلشن بود بزم و وطن کی خورد او باد اندر گولخن جای روح پاک علیین بود کرم باشد کش وطن سرگین بود بحر مخمور خدا جام طهور بحر این مرغان کور این آب شور هر که عدل او عدل عمرش ننموده است هر که عدل عمرش ننموده است پیش او حجاج خونی عادل است دختران را لعبت مرده دهند که ز لعب زندگان بی آگهند چون ندارن از فتوت زور و دست کودکان را تیغ چوبین بهتر است کافران قانع به نقش انبیا که نگاریده است اندر دیرها زان مهان ما را چو دور روشنی است هیچ من پروای نقش سایه نیست این یکی نقشش نشسته در جهان وان دگر نقشش چو مه در آسمان این دهانش نکته گویان با جلیس وان دگر با حق به گفتار و انیس گوش ظاهر این سخن را ضبط کن گوش جانش جاذب اسرار کن چشم ظاهر ضابط حلیه بشر چشم سر حیران مابزاق البصر پای ظاهر در صف مسجد سواف پای معنی فوق گردون در تواف جزو جزوش را تو بشمر همچنین این درون وقت و آن بیرون هین این درون وقت و آن بیرون هین این که در وقت است باشد تا اجل وان دگر یار ابد قرن ازل هست یک نامش ولی یا دولتین هست یک نعتش امام القبلتین خلوت و چله برو لازم نماند هیچ غیمی مرورا غایم نماند قرص خورشید است خلوت خانه اش کی حجاب آورد شب بیگانه اش علت و پرهیز شد بحران نماند کفر او ایمان شد و کفران نماند چون الف از استقامت شد به پیش او ندارد هیچ از اوصاف خیش گشت فرد از کسوه خوهای خیش شد برهنه جان به جان افزای خیش چون برهنه رفت پیش شاه فرد شاهش از اوصاف قدسی جامع کرد خلعتی پوشید از اوصاف شاه بر پرید از شاه بر ایوان جاه این چنین باشد چو دردی صاف گشت از بن تشت آمد و بالای تشت در بن تشت از چه بود و دردناک شومی آمیزش اجزای خاک یار ناخوش پر و بالش بسته بود ورنه او در اصل بس برجسته بود چون عتاب اهبتو انگیختند همچو هاروتش نگون آویختند بود هاروت از ملاک آسمان
از عتابی شد معلق همچنان، سرنگون زان شد که از سر دور ماند، خیش را سر ساخت و تنها پیش راند. آن سپت خود را چو پر از آب دید، کر استغنا و از دریا برید. بر جگر آبش یکی قطره نماند، بحر رحمت کرد و او را باز خواند. رحمتی بی علتی بی خدمتی، آید از دریا مبارک ساعتی. الله الله گرد دریا بار گرد، گرچه باشن اهل دریا بار زرد. تا که آید لطف بخشایشگری، سرخ گردد روی زرد از گوهری. زردی رو بهترین رنگ هاست، زان که اندر انتظار آن لقاست. لیک سرخی بر رخی کان لامه است، بهر آن آمد که جانش قانه است. که طمع لاغر کند زرد و ذلیل، نیست او از علت ابدان علیل. چون ببیند روی زرد بی سقم، خیره گردد عقل جالینوس هم. چون طمع بسی تو در انوارهو، مصطفی گوید که ذلت نفسهو. نور بی سایه لطیف و عالی است، آن مشبک سایه غربالی است. عاشقان عریان همی خواهند تن، پیش انینان چه جامه چه بدن. روزداران را بود آن نان و خان، خرمگس را چه عبا چه دیگدان.